توی این ویدیو اومدیم کارهایی رو که یه فرد حرفه‌ای نسبت به یه فرد مبتدی انجام میده با هم دیگه بررسی کنیم و کلی نکات خفن دیگه هم بهتون آموزش دادم، پس این ویدیو رو از دست ندید. برای این مثال شما نباید به طور تصادفی اسپل فریز رو برای ایگل استفاده کنید. شما باید درست قبل از پرتاب این کار رو انجام بدید تا ایگل مجبور بشه دوباره هدفگیری کنه و با این کار مدتی برای خودتون زمان می‌خرید. آیا هنوزم واسه ساختن نیروها زمان زیادی صرف می‌کنید یا از جم‌هایی که به سختی به دست آوردید استفاده می‌کنید؟ به نظر من بهتره که این کار رو انجام ندید، چون از این به بعد تنقلات جادویی رو داریم. اگرچه باز هم باید برای بازسازی هیروها صبر کنید، ولی فوراً نیروهاتون رو آموزش میده و شما میتونید کلن کستل همه افراد کلن رو بدون نیاز به جم در کمترین زمان ممکن پر کنید و اونقدری زمان دارید که برای اتک ها هم ازش استفاده کنید. اما در مورد وار کلن ها، اگه قصد دارید به پایگاهی حمله کنید که قبلا مورد حمله قرار گرفته، مطمئن بشید که بازپخشش رو نگاه میکنید، چون میتونید موقعیت تله ها و بمب ها رو پیدا کنید. همچنین متوجه بشید که توی کلن کستلش نیرویی وجود داره یا نه و به طور کلی از هر تاکتیک دشواری که توی پایگاه ازش استفاده کرده مطلع بشید. توی این قسمت ویدیو میخوام یه تقلب خیلی باحال بهتون یاد بدم. میدونستید که شما توی هر مرحله از اتک که خسته شدید میتونید بازی رو ببندید؟ با بستن بازی اتک شما ادامه پیدا میکنه و متوقف نمیشه که به کاپاتون آسیب بزنه و همه چیز همونطور که باید انجام میشد انجام میشه. به طور مثال زمانی که از معجون استفاده میکنید یا چالش ها رو انجام میدید، به سادگی میتونید قسمت های کسل کننده اتک رو خاتمه بدید و در نتیجه اتک های بیشتری رو بزنید. خیلی از ماها عاشق خریدن چکش هستیم و استفاده از چکش حس خیلی خوبی داره، اما بسته به ارتقایی که انجام میدید ممکنه بخواید به جای 120 مدال برای خریدن چکش 4 معجون بیلدر تهیه کنید. 4 معجون بیلدر برای هر ارتقا 40 ساعت ارزش داره. حالا تصور کنید که هر 6 تا سازنده رو دارید که ارزشش 6 برابر میشه و شما میتونید به جای یک ارتقا چندین ارتقا رو تموم کنید. این روش برای تانهال های پایین فوق العاده است اگه بخواید از معجون بیلدر استفاده کنید، ولی توی تانهال های بالاتر که زمان زیادی برای ارتقای یک سازه لازمه، شاید هنوزم بخواید از چکش استفاده کنید، ولی من باز هم معجون بیلدر رو توصیه میکنم. خیلی از ماها همیشه یک سازنده رو برای ارتقای دیواره ها آزاد میذاریم. خود من همیشه این کار رو انجام میدم، ولی اگه منطقی باشیم این کار تا حد قابل توجهی مکس شدن شما رو عقب میندازه، چون زمانی که بیلدر توی کلبش خوابیده و منتظره که اون رو برای ارتقای دیوار بیدار کنید، میتونه به جاش کلی کار دیگه انجام بده. شما هم میتونید طوری برنامه‌ریزی کنید که هر یکی 2 روز کارگر شما بیکار بشه و باهاش دیوارهاتون رو ارتقا بدید یا برای برداشتن موانع ازش استفاده کنید و چون طی این مدت همه کارگرهای شما مشغول بودن، منابع زیادی هم جمع کردید و دیگه لازم نیست برای جمع شدن منابع منتظر بمونید و اینطوری میتونید بهترین استفاده رو از سازنده هاتون داشته باشید. همه ما دوست داریم زمانی که همه ساختمون‌ها و دیوارهامون مکس میشه یه اسکرین شات از اکانت مکسمون داشته باشیم. بنابراین قبل از ارتقای تانهال و بعد از اون 1-2 هفته‌ای همه کارگرهامون بیکارن و هیچ کاری انجام نمیدن. بنابراین اگه اون اسکرین شات خیلی هم براتون مهم نیست، قبل از مکس شدن همه ساختمون‌ها تانهالتون رو ارتقا بدید تا کارگرهاتون بیکار نمونن و بتونید خیلی سریعتر مکس بشید. توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم که چطور میتونید از کلن‌های رک برای دریافت نیرو در کمترین زمان ممکن استفاده کنید، اما یه روش دیگه هم وجود داره و اونم اینه که اکانت دوم داشته باشید. درسته این کار به زمان زیادی نیاز داره، ولی اگه فقط تانهال، پادگان و آزمایشگاهتون رو ارتقا بدید، میتونید توی کمترین زمان ممکن یه اکانت داشته باشید که برای دریافت نیرو ازش استفاده میکنید. چند تا ترفند خفن دیگه هم میخوام بهتون یاد بدم که بتونید غنایم خیلی خوبی به دست بیارید. اگه توی کلنی هستید که مرتب وار میذاره و اغلب هم برنده میشه، توی وار کلن شرکت کنید و به بالاترین حریفی که میتونید حتی ازش 1 ستاره هم دریافت کنید حمله کنید، حتی اگه قبلا هم 3 ستاره شده باشه. با این کار میتونید غنیمت‌های خیلی خوبی از وارها دریافت کنید. اگه دنبال طلای پایتخت برای کلنتون هستید، یه اتک که درصدی کمی ازش مونده تا 3 ستاره بشه رو انتخاب کنید و نیروهایی که دمیج خیلی زیادی دارن استفاده کنید. به خاطر اینکه بازی به ازای نیروهایی که موقع اتمام اتک توی بیس باقی موندن بهتون طلای پایتخت اضافی میده، پس احتمال مرگ نیروهایی که دمیج زیادی دارن خیلی کمتره و میتونید حد اکثر طلای پایتخت رو به دست بیارید. فقط حواستون باشه که همه نیروها و اسپل ها قبل از پایان اتک استفاده بشه. موانع توی بیس یکی از بهترین راهها برای جمع کردن جم هستش، ولی میدونستید که تعداد موانع شما اگه به 45 برسه، تخم ریزی اونها متوقف میشه و دیگه یک سری از موانع رو دریافت نمی‌کنید و این باعث میشه که جم کمتری به دست بیارید و متاسفانه برداشتن اونها هم این محدودیت رو حذف نمی‌کنه و برای دریافت موانع جدید باید اونها رو زیر 45 نگه دارید. مورد بعدی که توی خیلی از اتکرهای تازه کار دیده میشه
اینه که اسپل رو درست روی سر نیروهاشون استفاده میکنن که این باعث میشه خیلی سریع از اون محدوده خارج بشن و اثر بخشی اون رو کاهش بده. بنابراین سعی کنید اسپل ها رو توی مسیری که قراره طی کنن قرار بدید تا بتونید بهترین استفاده رو ازشون ببرید. اسپل اسکلت اسپلی که خیلی از افراد اون رو نادیده میگیرن، در صورتی که میتونید با قرار دادن اون روی برخی از دفاعی ها مثل اینفرنوی سینگل، مونولیست، اسکاترشات و یا هیروهای حریف حواس اونها رو پرت کنید و اساساً اونها رو بلا استفاده کنید. قبل از انتقام گرفتن همیشه حواستون باشه که ابتدا از پایگاه حریف بازدید کنید تا مطمئن بشید که کلنکستلش خالیه یا نه. اگرچه میدونم که دکمه انتقام هیچ وقت کار نمیکنه. اگه وارد کلنک ابطال بشید و روی علامت تعجب این قسمت ضربه بزنید، توی بخش دوم میتونید مقداری طلای سرمایه رایگان به دست بیارید که مطمئنم خیلی از شما هنوز اون رو دریافت نکردید و در آخر شما میتونید به راحتی حیوانات خونگی رو مستقیما از توی پادگان تغییر بدید که البته واضحه و شاید خودتونم بدونید. لایک این ویدیو یادتون نره و اگه دوست دارید از آپدیت‌های بعدی بازی مطلع بشید حتما این ویدیو رو تماشا کنید.